نان خورشید، پای پاره، آهن پاره، گنبد پاره خریداری. آهار خونه دار، بچه دار، آب کشید و بردار و بیار. یحتال کهنه، سماور، پهباد سوراخ، خلبان زنی اصیل نشده میخری. وای اشتکا شما تو تلاویز چه گلت میکنی؟ شوری نمیبینی زایاتی هستیم؟ شما اینجا زایات میبینی؟ آره یکیش خودت. چی میگه؟ اشتک این خونه ها رو بچه های سپاه علکی ندادن که. یعنی چی؟ یعنی خواستن یه سودی به ما برسه، کارآفرینی کردن. سپاه اگه گلو بود که این خونه رو میزد. فکر کنم دلشون سوخته، خواستن یه آقلی برای تریدن داشته باشید. نه منه؟ اصلا ببین من یه عمو دارم حامی حقوق حیواناته، وایسا کنار یک ستت بندازم بری حقتو بگیره. تازه منم یه عمو دارم کشاورزه، اینجا هم که خوب شخ خورده، میگم بیاد براتون یونجه بکاره بی گزا نمونید. آره بگو آبم از میدون تدریش بیاره، همونی که لولش ترک کنده. اون که خدا خیرتون بده، باعث شدی تو تابستونی دیگه پول استخ ندیم. بله ما ایرانو نابود کردیم، زدیم از کار انداخته بهش. راست میگی، حتی حال نداشت بگه آتش به از زحمتش افتاد گردن شما. چی میگه؟ حالا هم جمشه وقت ما رو نگیر. محمد برو. خاقانی زایی نتانیاهو پاری تعمیر میکنیم. اصلا بگو مرگ اسرائیل. به مثل اینکه مهمون ناخونده داره. والا شما خودتونم اینجا مهمون زوری هستید، صاحبخونه یکی دیگه استا. اصلا اینطور نیست، کل دنیا با ما رفیقه، حتی تو ایران هم طرفدار داریم. تو ایران که چند تا منافق خدا زده بود که گرفتیم سیانوراشون هم کردیم تو جیبشون دیگه. تازه اینترنشنالتون هم که هک کردیم، یه مش بنگی ریخته بودن اونجا. حالا که اینطور شد با کواکبی هم میگم فیلمای مقاماتتون رو بخش کنیم بفهمید دنیا راستی کیه. آخ محمد این کواکبی ها رو چه حساب آخه این دروغا رو جفته؟ نمیدونم، فکر کنم نوبت بهش نرسیده مایه شده این حرفا رو زده. نه منه؟ گفته باشم اینا دروغ نیست، خانم کارتون اشتکام هم نفوذی ما بوده. حل مشکل نیست، یعنی میگه جاسوس اسرائیل بوده دیگه. بله پس چی؟ هیچی، یعنی میخوام بگم مقامات ایران جاسوس شما رو. بله چی میگه؟